अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी چی شد؟ از این خوشت اومد مگه نه؟ آبجی این دختره چی شده؟ این کیه؟ نمیدونم، من نمیشناسمش. تو مگه میشناسیش؟ نمیشناسم ولی میخوام بشناسمش. آبجی شما درباره این دختره صحبت کنید، من با همین ازدواج میکنم. معلومه که خیلی از این خوشت اومده. باشه، من فردا باهاش صحبت میکنم.